مردم و نتونستم تو رو مال خودم کنم. شروین حرف دیگه ای نداری بزنی؟ به این بدبختی اومدم ببینمت. بعد تو فقط داری از خیانت و مرگ و این چیزا حرف میزنی. خب دارم همینطوری میپرسم، نمیگم که سوال نپرس. باشه نه. خیلی خوب. نیلو تو چت شده؟ آخه اینقدر دیوونه بازی؟ دیروز تو بیمارستان چیکار کردی؟ اینقدر بی‌آبرویی؟ چرا؟ آبروریزی؟ من کجا آبروریزی کردم؟ منو به خودت عادت نده. وقتی بذاری بری من میمیرم. تو کی راحتی خواستی؟ عادت داری راه سخت رو انتخاب کنی؟ यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। حالا بگو ببینم، اگه من از زندگیت برم چی کار میکنی؟ چرا؟ میخوای خیانت کنی؟ اینم ممکنه. ممکنه؟ پس من برای چی اینجا نشستم؟ باید پاشم برم دیگه. بیا سر یه سوال خانم قهر میکنه. یه سوال کلی دارم میپرسم دیگه. معلومه دیگه. ببین سوال چقدر احمقانه است. من نشستم دارم فکر میکنم چطوری به بابا بگم، چطوری مامانو نرم کنم، داداشمو چطوری راضی کنم. بعد تو داری از گذاشتن و رفتن حرف میزنی. بابا من آدم وقتی میخواد خیانت کنه یه دفعه‌ای که نمیشه، اول تصمیمشو میگیره بعدم خیانت میکنه. مگه دارم میگم میخوام تو رو بذارم و برم؟ دارم میگم اگه مردم و نتونستم تو رو مال خودم کنم اون موقع حرف دیگه ای نداری بزنی؟ به این بدبختی اومدم ببینمت. بعد تو فقط داری از خیانت و مرگ و این چیزا حرف میزنی. خب دارم همینطوری میپرسم، نمیگم که سوال نپرس. باشه نه. خیلی خوب. مامان چقدر برای داداش نگرانه انگار. همین شروین منو چشم زده. تا وقتی برای این لج نکرده بود خوش بود، میخندید، حرف مادرشو گوش میکرد. پسرم که حرف مادرش همیشه براش حجت بود ولم کرد و رفت. به خاطر این دختره هیچ وقت فراموش نمیکنم، هیچ وقت. مامان میدونم فراموش کردنش خیلی سخته، برای خود منم راحت نیست اصلا، ولی بالاخره که باید فراموش کرد. هرچی هم باشه شروین دیگه عقدش کرده. من این ازدواج قبول ندارم. رضا دکتر رو ببین حال شروینم چطوره؟ بهتر شده؟ باشه الان میپرسم. تبریک میگم، حال بیمار دیگه وخیم نیست. خدا رو شکر. الانم به هوش اومده. خدای شکرت. آقای دکتر من میتونم شروینم رو ببینم؟ یه مقدار دیگه میاد توی بخش، بعدش میتونید ببینیدش.
خدایا شکرت، ای خدایا شکرت. مبارک زن داداش. به هوش اومدن داداش. ببخشید میپرسم آیسان کیه؟ من آیسانم. شروین همش اسم شما رو میاره. لطفاً با هم بیایید. چای؟ نیلو تو چت شده؟ آخه اینقدر دیوونه بازی؟ دیروز تو بیمارستان چی کار کردی؟ اینقدر بی‌آبرویی؟ چرا؟ آبروریزی؟ من کجا آبروریزی کردم؟ هنوز ندیدی؟ آخه اینقدر دیوونه ای؟ بس کن خواهشم. این رفتارای تو میتونه همه نقشه هامونو به هم بریزه. خب بذار نقشه هات به هم بریزه. من نمیتونم وجود اون آیسانو تحمل کنم. نیلو هرچی هم که بگی حقیقت اینه که شروین عقدش کرده. دقیقا همینه که نمیذاره نفس بکشم، میفهمی؟ باشه، خیلی خوب، خیلی خوب. ولی فعلا فقط برای زنده موندن شروین دعا کن. اگه زنده بمونه میتونی به دستش بیاری دیگه. اونی باید دعاش کنه که دیروز تو بیهوشیش اسمشو می آورد. گفتم پاشو برو خونه، برو یه ذره استراحت کن. بعد تو دوباره برگشتی. اگه خدایی نکرده خودت هم مریض بشی اون وقت چی؟ چیزی نمیشه. خوبم. همه داروهاتو خوردی؟ منو به خودت عادت نده. وقتی بذاری بری من میمیرم. تو کی راحتی خواستی؟ عادت داری راه سخت رو انتخاب کنی. نمیتونی منو ببخشی. اشتباه کردم، عاشق شدم. بین بخشیدن و فراموش کردن.
چیزی میخوای؟ گوشیمو بده. زنگ بزنم به مامانم بگم. خودم به خاله گفتم، الانم اینجاست. میرم صداش کنم. خدا رو 1000 مرتبه شکر که نجات پیدا کردی پسرم. نتیجه دعاهای شماست. خیلی نگرانت شده بودیم داداش. الان خوبی؟ زنده هم. آخه چطوری تصادف کردی؟ تو که رانندگیت خیلی خوبه. وقتی حس میکنی زندگی داره از دستت میره، همچین اتفاقایی میفته. نگرفتم. هیچی داداش، اشتباه کردم. یه دفعه اینطوری تصادف شد. آخه چطوری تصادف کردی؟ چطوری اشتباه کردی؟ فکر کنم حواسم جای دیگه ای بود. باشه پسرم، من که فقط بیدار بودم و داشتم کل شب و برای سلامتی دعا می کردم. حالا بریم خونه، بریم برات یه بز قربونی می کنم. محبت شماها، دعاهای شماهاست که زنده موندم. خدا از عمر من بگیره بده به تو پسرم. باشه من برات یه سری غذا و آب میوه آوردم. وایسا الان خودم با دستای خودم برات لقمه میگیرم. نه آیسان چیزی نخورده، یه چیزی به اون بدین. از صبح گرسنه است. باشه چرا که نه. خیلی اصرار کرد که شب و اینجا بمونه. خیلی بهش گفتم که تو برو خونه، ولی مگه گوش کرد؟ کلن حرف گوش نمیده. باشه برم حالش از دکترش بپرسم. داداش من خوبم، بهش بگو فقط بذاره برم. نه پسرم، کجا بری؟ 3-4 روز دیگه نگهت میدارن. مامان من باید برم شروین خونه. الان اصلا نباید بری خونه، اینجا خیلی بهتر ازت مراقبت میکنن. خواهشاً دیگه تکرار نکن. باور کن من تو خونه خیلی راحت ترم داداش. اینجا که بمونم حس میکنم واقعا بدجوری مریضم. منو ببر خونه. سلام علیکم. خب پسرم، الان حالت چطوره؟ خیلی بهترم دکتر. خوبه. آقای دکتر ایشون میخوام برن خونه. واسه ای چی؟ به این زودی مرخص نمیشی. فعلا یه سری آزمایش داری، باید MRI بدیم. اونا که مشخص بشن بعدش انشالله میتونی بری خونه. اینا تقریبا چند روز طول میکشن؟ تا همین فردا انشالله. خب یه سری از داروهاتو عوض میکنم. انشالله خیلی زود خوب میشی. باشه؟ ممنونم دکتر. الان اگه باید یه روز دیگه هم اینجا بمونی من پیشت میمونم. تو کل شبو نخوابیدی، بهتره بری استراحت کنی. نه من همینجا راحتم. مامان راست میگه. شما اینجا دیشب خیلی خسته شدین. برید خونه استراحت کنید. من و مامان اینجاییم. حواسمون به شروین هست. نگران نباشید. آره دخترم، تو برو خونه. کل شبو بیدار بمونی ممکنه حالت بد بشه. برو خونه. برو. بیاید من میرسونمتون. بیاید.
प्रेम करत ना नैनों को दीजो, नैन जुड़त है रोए। प्रेम की ऐसी कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। سلام علیکم. واسه چی برگشتی؟ از دست شما زن دادا، شما که تازه رفته بودین استراحت میکردین، گفتیم که ما اینجا هستیم، حواسمون بهش هست. این که رفتم خونه خوب شد، برای همتون غذا درست کردم. یعنی چی؟ ای بابا دختر، رفتی خونه استراحت کنی بعد وایستادی آشپزی میکنی؟ ما اینجا بودیم دیگه. میدونی چیه مامان؟ فکر کنم زن داداش بهمون اعتماد نداره، حس میکنه نمیتونیم خوب از شروین مراقبت کنیم، برای همین خودش اومده، مگه نه؟ اصلا اینطوری نیست. حالت چطوره؟ بهترم. اینو بگیر، بهش سیب بده. چشم. چرا اینقدر لجبازی؟ بهت گفتم پاشو برو خونه، برو یه ذره استراحت کن. بعد تو دوباره برگشتی. اگه خدایی نکرده خودت هم مریض بشی اون وقت چی؟ چیزیم نمیشه. خوبم. همه داروهاتو خوردی؟ منو به خودت عادت نده. وقتی بذاری بری من میمیرم. تو کی راحتی خواستی؟ عادت داری راه سخت رو انتخاب کنی. نمیتونی منو ببخشی. اشتباه کردم، عاشق شدم. بین بخشیدن و فراموش کردن خیلی فرقه. جواب آزمایشات ماشاءالله خیلی خوبن. یعنی الان میتونم برم خونه؟ خیلی زود انشالله. یه مراحلی هست انجام بشن بعدش میتونی بری خونه.
ایشونم خیلی نگرانته ها. میتونم بپرسم با شما چه نسبتی دارم؟ بله، من همسرشون هستم. صحیح. من پرونده‌تو تکمیل میکنم. بعدش دیگه میتونی بری خونه. باشه؟ بله. ممنون. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. دکتر اجازه داد. حاضر شید بریم. لباسامو عوض کنم. پسرم تو با ما میای خونه دیگه؟ نه مامان، من میرم خونه خودم. ولی پسرم دکتر گفته باید حسابی استراحت کنی. خب تو خونم هم میتونم استراحت کنم. خیلی خوب میشه اگه شما دوتا با هم دیگه بیاین خونه. بعدش هم داریم کارای عروسی رضا رو میکنیم پسرم. داداش بیا بریم خونه. مامان شماها برید کارای عروسی رو بکنید. اگه کاری از منم برمی اومد حتما به هم بگین. پسرم الان مهمترین کار همینه که شماها با ما بیاین بریم خونه. نمیشه مامان. شروین پسرم تو حرف مادرتو زمین میزنی؟ نه اصلا. آیسان اونجا راحت نیست. باشه خیلی خوب. من آیسانو راضی میکنم با هم بریم اونجا. نه مامان. اصلا نمیخوام آیسانو مجبور کنم چیزی رو قبول کنه. اگه دلش بخواد خودش با همون میاد، نه اینطوری. لطفاً مامان این بار شما حرف منو گوش کن. باشه پسرم. لباسمو عوض کنم. چقدر خوب میشد اگه تو و آیسان دوتایی می اومدین بریم خونه. این خونه هم مال شماست مامان. آره این خونه هم مال ماست، ولی خاطراتمون تو اون خونه یه که بچگی تو توش بودی. فکراتو بکن و برگرد شروین. اگه بخوای من با زنداداش حرف میزنم. گفتم عروسیت میام دیگه. قول دادی دیگه. وقتی بیای دیگه بر نمیگردی یا؟ تا ببینیم. خب دیگه بشین مامان یه چایی نه بخورید. پسرم الان میریم دیگه. زیاد رفت و آمد میکنیم بهت سر میزنم. تو بشین استراحت کن. نه بشین. بابا چیزی نیست. چیزی که گفتم و حتما بهش فکر کن باشه. خیلی مراقب خودت باش پسرم. باشه؟ چشم.
پسر شروین باید از بیمارستان می اومد خونه. اینجا قشنگ ازش مراقبت میکردی. چرا رفت اونجا؟ گفتم یه بار نه، 1000 بار بهش گفتم، ولی همین که قیافه آیسانو میدید میگفت نه. معلوم نیست چی شده، این شروین انگار دیگه خودش تصمیم نمیگیره. به هم گفت که آیسان اونجا راحت نیست، منم گفتم باشه. عشق حسابی حواسش رو پرت کرده. معلومه پس چی؟ معلوم نیست این دختره تا کی میخواد با احساسات پسرم بازی کنه. دیگه دارم از این آیسان متنفر میشم. نمیتونم بگم چقدر حتی از اسم این دختره متنفرم. بابا پسری که تو دهن من بوده ازم گرفته، ولش نمیکنم. منم بالاخره یه روز پسرمو ازش پس میگیرم. کجا داری میری؟ لباسمو عوض کنم. با این وضعیت میخوای خودت عوض کنی؟ نمیدونم، سعیمو میکنم. من میدونم. من امشب رو مبل میخوابم. نه، بد خواب میشی. نمیشم. من به رو مبل خوابیدن عادت کردم. تو راحت تو اتاق بخواب، اذیت میشی. اذیت نمیشم. یه بار حرف گوش کن. شروین لطفاً دیگه چیزی نگو. آیسان، آیسان، آب. آیسان، برام آب بیار لطفاً. آیسان، برام آب بیار.
کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.